حکم دادگاه علیه شرکت هواپیمایی اوکراین برای پرواز PS 752 صادر شد. این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت شاهین مقدم است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. شاین، تلاش‌های خیلی دلسوزانه و تلاش‌های شبانه روزی حامد اسماعیلیون به ثمر رسید و شرکت هواپیمایی مقصر اعلام شد به جای اینکه جمهوری اسلامی یا اینکه سپاه مقصر اعلام بشه. اول داستان این دادگاه و اصلا چگونگی این دادگاه رو لطفاً شرح بده تا بعد بیام سراغ این که اصلا چرا اون انجمن خانواده بازماندگان هواپیمایی اوکراینی اومدن کره گرفتن در حالی که اصلا این حکم و این دادگاه اصلا هیچ ارتباطی به اونها نداشته. خب خدمتت بگم که این پرونده و این شکایت اصلا ربطی به انجمن پرواز نداشت. این یک پرونده است که اتفاقا تقریبا میتونم بگم که همه خانواده ها، یعنی چون دو دسته خانواده هستن در این شکایت، یک دسته به صورت خصوصی ورود کردن و یک سری به صورت کلاس اکشن یا عمومی که تقریبا شامل همه خانواده های بازمانده ها میشه و ربطی هم به انجمن و به نمیدونم به حامد اسماعیلی اینها هم نداره و اصلا موضوعیتی که من دیدم تو برخی رسانه ها، خبرگزاری ها، نمیدونم تیتر اخباری که تو اینترنت این مرامر دیدم، اصلا هیچ ربطی موضوعیتی به خیلی به جمهوری اسلامی هم حتی پیدا نمیکنه، چون اصلا موضوعیت حکم و رسیدگی به حکم چیز دیگه. پس چرا دارن کریگیری میکنن؟ خب اینها از اول هر چیزی که به نفع این داستان بوده به پلاک زدن به نام خودشون ثبت کردن و هر چیزی هم که باب میلشون نبوده خب وزیرش در رفتن. این مربوط میشه شکایتی که اصلا من موضوعیتش رو بگم. این شکایت در واقع بین خانواده هاست و شرکت در واقع بیمه هواپیمای اوکراینی. من جاهای دیدم که میگفتن که آره دارن سپاه و سفیدشویی میکنن، نمیدونم جرم از جمهوری اسلامی برداشتن انداختن روی هواپیما. اصلا اینجوری نیست و اصلا موضوعیتش اون نیست. یعنی یک جریانیه که به چیز دیگه برمیگرده. در واقع بخوام خلاصه بگم، شکایت این پرونده دقیقاً این هست که آیا پرواز هواپیما در اون تاریخ درست بوده و یا با توجه به شرایط موجود و در واقع صدور نوتم‌هایی که از سازمان هواپیمایی جهانی صادر شده بود، آیا به صلاح بود که هواپیما پرواز نکنه و در واقع چرایی صدور مجوز توسط خود ایرلاین بوده. که حالا بحثایی که اینجا انجام شد بیش از 20 روز دادگاه بود در نوامبر سال گذشته در تورنتو برگزار شد بین وکلای هواپیمایی و وکلای خانواده ها و در مورد چرایی در واقع صدور مجوز پرواز و نهایتاً خب دیروز قاضی دادگاه تشخیص داد که شرکت هواپیمایی در مورد صدور پرواز با توجه به شرایط نوتم‌های صادر شده مقصر هست. مقصر هم نه به عنوان مقصر که در واقع جرم مرتکب شده، به عنوان در واقع سهل‌انگاری، از لغت سهل‌انگاری و بی‌توجهی استفاده کرد. یعنی هواپیما ایرلاین میتونسته که پروازش رو لغو کنه ولی خب این کارو نکرده. مثل که خیلی مواردی که ما می‌بینیم حالا این روزا این خور مردم بیشتر توجه میکنن، مثلا میشنون نمیدونم پرواز اتریشی کنسل کرده پروازشو یا پرواز لوفتانزا کنسل کرده و این هیچ ربطی به اون کشور مقصد نداره. یعنی این تصمیم فقط و فقط از هیئت مدیره و مدیر و معاون و نایب رئیس ایرلاین هست که صادر میشه. اول اینو بگم که به باور من، حالا هر چقدر هر کی هم بگه، به باور من جای حامد اسماعیلیون دنبال اینه که اصلا مقصر از جمهوری اسلامی و عوامل جمهوری اسلامی برداره، چراشون به خاطر زد و بندهایی که داره یا به خاطر برادران جبلی که به باور اون سمت درست تاریخ ایستادن که راحت‌تر بتونن تردد بکنن و کثافتکاری‌های دیگری که اصلا من بر این باور هستم که حامد اسماعیلیون عملاً واژه دادخواهی رو به گند و کثافت کشیده. حالا در مورد این مسئله هم صحبت خواهم کرد. نگاه کن داخل
داخل متن پیامی که یعنی اون بیانیه‌ای که انجمن خانواده پرواز منتشر کردن چند ساعت پیش نوشته شده که انجمن خانواده‌های جانباختگان پرواز PS 752 همچنان اینجاست، این دعوای حقوقی به طور مستقل از انجمن توسط بسیاری از اعضای خانواده مطرح شده بوده. در جای دیگه برمیگرده میگه که امروز دادگاه عالی فلان حکم را علیه شرکت هواپیمایی به نفع خانواده ها صادر کرد. چه نفعی خانواده داشتن و اون نمیدونم جدا از انجمن یعنی چی که داخل اون سطر که خوندم نوشته شده؟ ربطی به انجمن نداره، هیچ ربطی به انجمن نداره. همون که خب اینا کلا دوست دارن که دیده بشن، یعنی موضوع اصلی اینه که اینها خوششون میاد که دیده بشن، حالا به هر نحوی با هر حجمه‌ای با هر سر و صدای پروپاگاندایی که راه بندازن خوششون میاد که دیده بشن. این شکایت هیچ ربطی به انجمن نداشته. شکایت‌ها خصوصی بوده و به صورت کلاس اکشن، یعنی حدود 5-6 تا وکیل خصوصی بودن که یک سری شاکی خصوصی داشتن، مثل من، مثل خیلی دیگه، مثل خود حامد اسماعیلیون دیگران، و یک شکایت دیگه هم بوده روی که همه‌شون با هم تلفیق هستن در این شکایت که به صورت کلاس اکشن شکایت کردن، یعنی مثلا 200 تا خانواده عضو بشن، 300، یعنی تمام کسایی که در این پرونده به عنوان فامیل و قوم و خویش مطرحن هستن، مگر اینکه خودشون به صورت کتبی خروج کرده باشن از این دقیقاً این میمونه که یه شرکت بیمه‌ای، یه شرکت مثل بیمه ماشین که در ایران هست، شخص ثالث دارن، خب ماشین تصادف میکنه، سرنشینا میمیرن و اون شرکت بیمه موظفه که یه پولی پرداخت بکنه دیگه، یه چیز خیلی خیلی ساده‌ایه که عمومی هم هست، همه جا هست. این شکایت بر این استناد داشته که خیلی خوب این هواپیما یک سانحه اتفاق افتاده، در بد و امن اینجوری بوده که یک سانحه اتفاق افتاده و طبق مثلا فلان کنوانسیون این یک رقم X دلار پرداخت باید بشه بابت مسافران، ولی در روند پروسه این دادگاه این برگشت، یعنی الان قصور خود هواپیمایی مطرح است و دیگه اون رقم پرداختی کنوانسیون نیست، باید X به علاوه $1 پرداخت بکنه و از اون قضیه خارج میشه. این کل مبنای این شکایت است. مطمئن باش، من دیروز توییت کردم، اگر این شکایت مربوط به جمهوری اسلامی، علی خامنه‌ای یا سپاه بود، 5 نفر از خانواده ها هم شرکت نمی کردن، کما اینکه نکردن و نخواهند هم کرد و فقط بحث بیمه و رقمی بوده که شرکت بیمه باید پرداخت بکنه. واسه این همه خانواده هم هستن، غیر از این بود هیچ کس ورود نمی کرد، فقط کافی بود که اسم سپاه باشه، اسم خامنه‌ای باشه، هیچ کدوم نمی اومدن. قربونش برم، بالغ بر 70% اون خانواده ها چه میگن جزوی از اون رژیم و اون حکومت فاسدن. چرا تو قربونش بری اونا قربونت تو و امثال تو برند؟ والا ببین خب ما بارها اشکال موفق. بذار یه سوال ازت بکنم، این که گفتی که افرادی که داخل این شکایت بودن فامیل و نمیدونم خانواده درجه یک و اینا، دوست پسر یک روزه یا چند روزه هم یعنی آدم حساب میشه؟ دوست پسر دقیقاً که بحثایی که ما داریم در مورد خیلی از افرادی که واسه همین پرسیدم. آره بله، مثلا همین آقای کوروش دوستشناس که ادعا میکنه که نامزد فروغ خادم بوده، خب ایشون زمانی داره ادعا میکنه که من نامزد فروغ خادم بودم که در اون تاریخ فروغ خادم هنوز قانوناً همسر داشته، یعنی قانوناً نمیتونه، اصلا این آدم نمیتونه همچین شارلاتان بازی در بیاری، همچین ادعایی بکنه و شارلاتان بازی و ما به زودی مدارک رو هم تحت یه شکایتی به دادگاه ارائه میکنیم تا تکلیفمون با کوروش دوستشناس مشخص بشه. حالا شارلاتان بازیشون رو که دارن در میارن، امیدوارم شما هر چه زودتر این مدارک رو ارائه بدید تا دست این افراد سودجو پلید. مدارک خیلی واضحه، سند ازدواج فروغ خادم موجوده. خب آقا چرا بچه منتظر چی هستید؟ خب به خاطر همین دادگاه ها رو می‌بینیم محمد جان، یعنی انقدر درگیری‌های متفرقه هست، این واقعا تو اولویت کار ما نیست. مثلا ما همین هفته گذشته دادگاهی داشتیم که در واقع پارسال شکایت کرده بودیم به اسم مهرزاد زارعی علیه هیئت مدیره انجمن بابت عدم شفافیت مالی و در واقع انتشار اسامی افرادی که در تو خانواده‌ای که عضو انجمن هستن، که اینها برای اینکه ببین حالا تو هم خب خارج از ایران دیگه، کشور شرکتایی که به قول معروف تعاونی هستن، نان پروفیت ارگانیزیشن هستن، اینها موظفن در واقع اسناد مالیشون رو منتشر کنن، ارائه بدن، نه تنها به اعضا، به عموم.
به خاطر اینکه شما که اصلا تو اون عضو اون انجمن نیستی، وقتی که یه پولی پرداخت کردی، اعانه پرداخت شده، جمع شده، شما میخواد باید بدونی دیگه که این پول چی میشه، کجا رفته، چه اتفاقی افتاده. اینها نه تنها به اعضای خودشون تا به امروز گزارش مالی ندادن، بلکه رفتن دادگاه و یک حکمی گرفتن که بابت اون به دلایل امنیتی جلوی در واقع بازخواست و انتشار هر گونه سند مالی و اسامی رو گرفتن. و ما توی پروسه دادگاهی که رفتیم که خیلی هم اینها تو پر بودن و سر و صدا را انداختن، دادگاه اینها رو موظف کرد که تا 26 جولای اسنادی که وکیل ما میخواد در اختیارش بذارن. بعد از اون هم از تک تک اعضای هیئت مدیره، دقیقاً از کلمه بازجویی استفاده شده، کراس اگزامینیشن، از تک تک اعضای هیئت مدیره باید بازجویی بشه و در نهایت در 17 سپتامبر دادگاه بعدی برگزار میشه که تا تعیین تکلیف این انجمن روشن بشه. یعنی احساس میکنم یه مش آدم جمهوری اسلامی و خانواده سپاهی به جون شماها افتادند که شما مجبوری صبح تا شب عملا داخل کانادا دارید با بخشی از عوامل جمهوری اسلامی دارید میجنگید. تو اینا در راستای صحبتی که داشتی میکردی که گفتی که نمیدونم خانواده ها اگر نمیدونم چیزی بر علیه سپاه و بر علیه جمهوری اسلامی بود و اینها اصلا شرکت نمیکردن داخل دادگاه، اسمشون رو نمیذاشتن، اشکان منفرد در ایکس خودش یه توییتی زده، نوشته که یعنی یه متنی رو نوشته در ایکس خودش، نوشته در شکایت خانواده قربانیان 4 بار اسم ترامپ، 2 بار به عنوان رئیس جمهور امریکا و مابقی آقای ترامپ، 2 بار اسم خامنه‌ای به عنوان آیت الله، 11 بار اسم سپاه، 1 بار مقام امیرعلی حاجی زاده بدون آوردن اسم و 15 بار اسم قاسم سلیمانی با پیشوند ژنرال ارشد ایرانی آورده شده. از سلیمانی به عنوان ژنرال محبوب یاد شده. تاریخچه‌ای از تنش‌های سیاسی بین ایران و امریکا رو لیست کردن که اگر کمی خلاقیت به خرج میدادند و کودتا میدادند تو کودتای شاه علیه مصدق رو هم به این بک‌گراند اضافه می‌کردن، میتونستند همه یا بخشی از تقصیرها رو گردن شاه هم بیاندازند. شاید بخندید، ولی در همان روزهای ابتدای شلیک به هواپیما عین همین اظهارات در رسانه‌ها فراوان بود. کل شکایت همون پروپاگاندای خطای انسانی رو که حاجی زاده و اوباش داخلی و خارجی از ثانیه اول عنوان کردن تکرار میکنه. ترامپ ژنرال ما رو کشت، منطقه جنگی شده بود، موشک خورد به هواپیما، توافق هم کردند، حادثه تصادف بوده. از شکایت چی بهشون میرسه؟ پول. و الان نظر تو؟ دقیقاً همینه. ما این موضوع رو تقریباً 3 سال پیش عنوان کردیم، به خاطر اینکه زمانی که کانادا اومد گزارش نهایی رو صادر کرد با به به چه چه و تایید آقای اسماعیلیون، تکلیف برای همه روشن شد. گزارش چی بود؟ و دوستان میتونن برن مطالعه کنن. من بارها تو صفحات اینستاگرام هم گذاشتم، خود لینک اصلی تو وزارت امور خارجه کانادا هست، گوگل هم بکنن کل متنش میاد، هم فارسی هم انگلیسی. گزارش کانادا در مورد پرونده هواپیما اینه که کارشناسان ما در واقع فکتی، هیچ سندی در مورد عمدی بودن شلیک به هواپیمای اوکراینی پیدا نکردند. و ما فیلم این رو داریم که آقای اسماعیلیون، آقای دوستشناس، امیر علی علوی، بقیه آقایون مرتب‌ها و بقیه از جاستین ترودو و وزیر امور خارجه آقای شامپین و وزیر راه عمر القبرا و همین رو تشکر میکنن بابت این گزارش که آقای ترودو، آقای تیمی که شما زحمت کشید این گزارش رو که تهیه کردید، خیلی زحمت کشید، دستتون درد نکنه، و پابوسی میکنن اونجا. فیلمش رو ما داریم آقای تنگستانی. و از همون تاریخ تکلیف داستان مشخص شد که کانادا به دنبال چی هست و برای چی چسبیده به اسماعیلیون. به خاطر اینکه سطح مطالبات معلومه در حد چیه. شما وقتی که از یه طرف داری میگی که شلیک عمدی نبوده، چه دادخواهی؟ خب معلومه فقط به پول ختم میشه، اصلا چیز دیگه ای نداره. ببین در همین مواردی که من داشتم پیشتر میگفتم، شما خودت فکر کن که یه آدمی هستی، داری یه ارگانی داری کار میکنی، چه ریگی داری تو اون سیستمه، چه خلافی داری میکنی که این جمله قاضی بود در دادگاه هفته پیش ما که شما اگر که واقعا مشکلی ندارید چرا اسناد مالیتون رو جلوشو گرفتین؟ که اونا گفتن بحث امنیتیه. گفتن که خیلی خوب، اگه بحث امنیتیه چرا به وکلا نمیدین؟ چرا به اعضا منتشر نمیکنین؟ اعضا که خود اون چیزایی هستن که شما سنگ امنیتی بودنشون رو میزنید، به خود اعضاتون بدید.
ببین اینها کلا میخوان دیده بشن و همه این چیزها رو بزرگش میکنن. مثلا یکی از مواردی که خیلی اینا بولدش میکنن و بزرگش میکنن بحث دادگاه لاهه است که حالا ما بل کردیم، ما فلان کردیم، دادگاه لاهه میخواد بره، ICJ میخواد بره. اینا همینجا بگم این یک پروسه کاملا زمان بندی شده قانونیه. یعنی دقیقاً شما میتونید گوگل بکنید نوشته که مثلا 3 ماه گفتگوی مذاکره اوله، بعد از 3 ماه فرصت دارن گفتگوی دوم، تا 3 تا گفتگو همینجوری میره جلو. حالا یه پروسه‌ای که معمولا تا 3 سال طول میکشه که بعد از اگه به نتیجه رسید میتونن کشورها بیان برن ICJ و اونجا که در واقع اسمش از اینترنشنال کورت آف جاستیس، یک دیوان حل اختلاف، یعنی به اون معنی دادگاه نیست، یک دیوان حل اختلاف هست که حالا اینا میگن ما داریم فلان میکنیم، ما فلان میکنیم. اولا که به اینا هیچ ربطی نداره، به خاطر اینکه یک سیستمی که زمان بندی داره، به اون سازمان ها مربوط میشه، به ICAO و حالا بقیه موارد. در ثانی در این جایگاهی که شما دارین حالا سنگشو میزنید گندش میکنید، این که اصلا بین کشورهاست، اصلا ربطی به سازمان، ارگان، شخص نداره. شما اونجا که اسم خامنه‌ای مطرح نمیشه، اونجا اسم سپاه مطرح نمیشه، اونجا یک اختلافی هست. بابت چی؟ بابت اینکه آقا جون شما شوت کردین به هواپیما و این هواپیما سقط شد، 176 نفرم کشتید، ولی خب غیر عمدی بوده، ما قبول داریم غیر عمدی بوده، حالا بیاین بشینیم مذاکره کنیم. خب این مذاکره چی میتونه باشه به نظر خودت؟ یعنی عقل سلیم این مذاکره که هر دو طرف دارن میگن که آقا غیر عمدی بوده، اونا میگن ما غیر عمدی زدیم، اینا میگن که ما هم دلیلی پیدا نکردیم که عمدی باشه، خب این چی میتونه توش باشه؟ نه اسم خامنه‌ای اونجاست، نه سپاه هست، فقط یک اختلافی که میخوان حل کنن. حالا این اختلاف به جز پول چی چیز دیگه میتونه باشه؟ آیا این دادخواهیه که اسماعیلیون و شارلاتانای دور و برش سنگشو به سینه میزنن یا چیز دنبال چیز دیگه؟ یعنی اگر میان بشینن جلو روبروی تو، منم هستم، محمود زیبایی هم میاد، بیایم بشیم صحبت کنیم. آقا ما شما چی داریم میگین که ما نمیفهمیم؟ زنده باد. قبل از که سال آخر رو ازت بپرسم، 2 تا واژه هم داخل حامد میگم شاهین داشت صحبت میکرد، احتمالاً یکم عصبی شد، هر وقت سر این قضیه صحبت میکنه مقدار عصبی میشه. میتونه اون واژه ها اشتباهی لپی باشه که شاهین بکار، یعنی از کلمه رو جابجا استفاده کرده باشه. قبل از اینکه سال آخرم رو بپرسم، آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید. اونایی که بیرون از ایران هستید پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید. از مجله تصویری سینما رکس میتونید حمایت مالی بکنید. آخرین مصاحبه‌ای که با شاهین مقدم داشتم، اونجوری که حافظم یاری میده، آخرین برنامه تصویری بود که تونستم در مجله تصویری سینما رکس واسهتون داشته باشم. بعد از اون سیستم دچار مشکل شد و دیگه نتونستم برنامه، یعنی تصویر مهمان ها رو براتون داشته باشم. امیدوارم با کمک ها و حمایت هایی که خودتون از صدای خودتون میکنید بشه خیلی سریعتر سیستم رو عوض کرد که همچنان مثل گذشته بشه، تصویر مهمان ها رو داشته باشم، فقط تصویر خودم نباشه. از مهمان ها بخوام یک عکسی بذارم. آقا به عنوان سال آخر قبول داری که حامد اسماعیلیون واژه دادخواهی رو به گند و کثافت و همه چیز کشونده؟ واقعا همینطوره. اصلا دادخواهی برای اینا معنی نداره. اینها دنبال بالا رفتن از اون پله‌های کثافتی هستن که خودشون برای خودشون تر کردن. از اسم خانواده، از خون این هواپیما مسافران پرواز، اینا برای رسیدن به اون اهداف خودشون استفاده کردن. یه آدمی مثل کوروش دوستشناس اصلا چه ارقی به این چه بستگی به این پرواز داره؟ یا خیلی افراد دیگه ما میتونیم تک تک نام ببریم اینا رو با سابقه هاشون، با سوابقشون. حالا شما مثلا یه جبلی مثلا نام میبرید، فرق خیلی زیادن. شما یه نگاه به هیئت مدیره اینها بنداز، یا کمولن، یا کمونیستن، یا مارکسیستن، یا یک کسی مثل نیما نیستانی که مشخص حالا میبینید چه خبره، یا رئیس هیئت مدیرهشون خانم ابراهیم که پدرش اون فضاحت رو تو پروژه های ایران داشته، از شرکای نمیدونم محسن رفیق دوست بوده، محسن رضایی بوده. اون یعنی اصلا یک بلبش روی این وسط یک آشی درست کردن که فقط خودشون بلدن بخورنش. زنده باشی. باز هم در پایان صحبت پایانی چیزی نداری؟ قربونت برم. من قربونت میرم، تو چرا اینقدر قربون دیگران بری؟ آقا من قربون تو میرم شاهین. و
در پایان بازم من میگم که آقا تلاش‌های شبان و روزی حامد اسماعیلیون در راستای سفیدسازی جمهوری اسلامی و سفید کردن سپاه در مورد هواپیمای اوکراینی به ثمر رسید. تبریک بهش میگم. واسه چی تبریک میگم؟ به خاطر اینکه آقا داخل این بیانیه‌ای که انجمن پرواز داده هم یه جوری نوشته و مدعی شده گویا که مثلا به نفع اینا بوده یا اینکه اینها این کار رو کردن، در صورتی که شاهین مقدم که فرزند و همسرش رو در این اتفاق حکومتی، در این جنایت حکومتی از دست داد، همونطور که کامل شهردار اصلا ربطی به انجمن پرواز نداره. حالا که اینا اومدن میخوان کره بگیرن، آقا ما هم بهشون تبریک میگیم. آقای اسماعیلیون تبریک عرض میکنم که موفق شدید و صادقانه کار کردید برای جمهوری اسلامی و تونستید سفید سازی بکنه. آقا تبریک عرض میکنم خدمتتون. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روزه. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.